سرخط خبرها. گفتگوی امیرخان متقی با وزیر خارجه تاجیکستان. وزیر خارجه امارت اسلامی هشدار داد که برخی حلقه ها در تلاشند تا اعتماد شکل گرفته میان افغانستان و تاجیکستان را آسیب بزنند. پایان به نتیجه مذاکرات میان هیئت‌های افغانستان و پاکستان. منابع بر رسانه‌های پاکستانی گفتند که گفتگوها به دلیل پافشاری دو طرف بر مواضع پیشین بدون نتیجه پایان یافته است. تلاشی که پاکستان آغاز کرده دنباله یک بازی بزرگ استخباراتی است که پاکستان از طرف قدرت‌های بزرگ وظیفه گرفته. درخشش قاری عبدالرب ایوبی در رقابت جهانی. ایوبی با کسب مقام چهارم در رقابت‌های حسن قرائت کشورهای اسلامی صبح امروز به کشور برگشت. و ادامه جنایات اسرائیل در غزه. شبکه الجزیره گزارش داده که نیروهای اسرائیلی به تخریب و ویرانی در اطراف شهر غزه همچنان ادامه می‌دهند. درود بر شما. بر مجموعه خبر این ساعت از میز خبر خوش آمدید. امروز سه‌شنبه 11 قوس 1404 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 2 دسامبر 2025 میلادی. مشروع خبرها. امیرخان متقی وزیر خارجه امارت اسلامی در تماس تلفنی با سراج الدین مهرالدین وزیر امور خارجه تاجیکستان گفته که برخی حلقه ها در تلاش هستند اعتماد شکل گرفته اخیر میان افغانستان و تاجیکستان را آسیب بزنند. بر بنیاد اعلامیه وزارت خارجه، آقای متقی رویدادهای پسین و کشته شدن شهروندان چینی در تاجیکستان را تأسف بار خوانده و بر اهمیت همکاری مشترک برای ثبات منطقه‌ای تاکید کرده است. امیرخان متقی افزوده که امارت اسلامی آماده تقویت امنیت مرزها، انجام تحقیقات مشترک و هماهنگی با طرف تاجیکستانی است. وزیر امور خارجه تاجیکستان از تقویت هماهنگی مرزی حمایت کرده و گفته که تاجیکستان طرفدار تعامل مثبت با دولت کنونی افغانستان است. د هیواد د بهرنیو چارو وزیر څرګنده کړه چې افغانستان او تاجکستان په وروستیو کې د سیاسي، اقتصادي او امنیتي همکارۍ پر لور د اعتماد فضا رامنځته کړې ده، خو ځینې کړي هڅه کوي چې دغه مثبت روان زیانمن کړي. د ښاغلي وزیر له لوري د تاجکستان په خاوره کې وروستي رامنځته شوي امنیتي پیښې او د چینایي اتباعو مرګ ژوبله د غندنې او تعصب په وړ وبلل سوي او د سیمه ییز ثبات لپاره د ګډو همکاریو پر اهمیت ټینګار وسو. همداراز د هیواد د بهرنیو چارو وزیر له لوري څرګنده سوه چې اسلامي امارت د سرحدي امنیت د ټینګښت، د ګډو تحقیقاتو او هر ډول همغږۍ لپاره بشپړ چمتو دی. عربستان سعودی روز گذشته میزبان دور جدید مذاکرات مستقیم میان هیئت‌های افغانستان و پاکستان بود. منابع آگاه از این نشست میگویند که گفتگوها به نتیجه بوده و دو طرف بر مواضع پیشین خود پافشاری کردند. گزارش از اناهیتا اندر. پس از چند دور گفتگو در قطر و ترکیه، این بار عربستان سعودی میزبان مذاکرات مستقیم میان افغانستان و پاکستان در ریاض شد. مذاکراتی که گفته می شود با هدف کاهش تنش میان دو همسایه برگزار شده است. رسانه‌های پاکستانی به نقل از منابع خود گزارش دادند که این نشست که پشت درهای بسته انجام شده، دو طرف بر مواضع دیرینه خویش پافشاری کردند و نشانه از توافق دیده نشده است. در عین حال در جریان این مذاکرات مقام‌های سعودی پیشنهاد کردند که پاکستان از درگیری تجارت دو جانبه با افغانستان را در حال بررسی کند که گفتگوها در مورد تروریسم فرامرزی ادامه داشته باشد، اما اسلام آباد این پیشنهاد را رد کرده است. خواسته که ذهنیت‌های مردم خود امیت توجیه کنه که گویا اونها برحق هستند، ولی بالاخره حق جای خود گرفته. امروز مردم پاکستان، مردم دنیا همه فهمیدن که نظامیای پاکستان چی ظلم در حق انسانان میکنه، بالاخره چی انسانایی را به شهادت میرسانه، از بین میبره. با این حال شمار از آگاهان مسائل سیاسی باور دارند که پاکستان بار دیگر ماموریت ژئواستراتژیک قدرت‌های بزرگ را دنبال می‌کند و از همین رو تلاش‌های دیپلماتیک بی‌نتیجه مانده و حتی مذاکرات تازه نیز ممکن است به بنبست برسد. آنان همچنان تاکید می‌کنند که اسلام آباد حاضر به تغییر رویکردش در قبال افغانستان نیست، زیرا از غرب پروژه دریافت کرده است. تلاشی که پاکستان آغاز کرده دنباله یک بازی بزرگ استخباراتی است که پاکستان از طرف قدرت‌های بزرگ وظیفه گرفته. بنان در این راستای هیچ گونه دیپلماسی نتیجه مثبت نخواهد داشت. اگر ده‌ها بار در کشورهای مختلف مذاکرات شروع شود، بازم به بنبست و ناکامی می انجامد، چون
پاکستان متحد است که به هر ترفندی که باشه او وظیفه بزرگ استخباراتی خود انجام بده. پاکستان په خپلو اقداماتو کې مستقل نه دی، ځکه چې دوی ته برنامه ورکړل شوې ده چې بالاخره هغه پلي کړي. هغه دا چې د افغانستان وضعیت مختل کړي، بېثباته کړي، چې په دې سره وکولی شي چې دوی منځنۍ اسیا او نور هیوادونه بېثباته کړي او امریکې ته دغه زمینه مساعده کړي چې د باگرام اډه ترلاسه کړي. این در حال است که پس از قطر و ترکیه عربستان سعودی سومین کشور است که برای حل تنش‌های میان کابل و اسلام آباد نشست را برگزار کرد که آن هم به نتیجه پایان یافت، اما به گفته منابع احتمال دارد دور دیگری این مذاکرات و میزبانی عربستان سعودی در آینده باز هم برگزار شود. سخنگوی وزارت خارجه ایران میگوید که روابط ایران با افغانستان از جنبه‌های مختلف به ویژه در بخش اقتصادی و تجاری با اهمیت است. به گفته اسماعیل بقایی دو کشور در تلاش تقویت روابط تجاری اند. اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه ایران در یک نشست خبری با رسانه‌ها روابط با افغانستان را از جنبه‌های مختلف به ویژه در بخش اقتصادی و تجاری مهم دانست و گفت که همواره پیشنهادهای چون ایجاد بازارچه‌های مرزی، تسهیل روند گمرکی و تقویت رفت آمد میان دو کشور مطرح بوده است. او با اشاره به تحکیم روابط میان کابل و تهران همچنان گفته است که دو کشور در تلاش تقویت روابط تجاری اند. گفتگوهای خوبی بین حوزه دیپلماسی اقتصادی وزارت امور خارجه و طرف‌های ذی‌ربط افغانستانی انجام شده بود. رابطه ما با افغانستان به عنوان همسایه، به عنوان دو کشوری که مرزهای طولانی داریم، از جهات مختلف اهمیت داره. یکی از جنبه‌های مهم روابط دو جانبه ایران و افغانستان هم مباحث اقتصادی و تجاری است. همزمان با این اتاق تجارت و سرمایه گذاری افغانستان میگوید که این اتاق ایران را بدیل خوب تجاری میداند. خانجان الگوزی عضو هیئت مدیره این اتاق به خبرگزاری آفاق گفت که افغانستان در حال حاضر تلاش دارد سطح صادرات با این کشور را به ارزش 100 میلیون دلار برساند. ایران واردات افغانستان ته د 2.5 میلیارد ډالر په ارزښت باندې دي، شاید نورم زیات شي، اما زموږ صادرات تر اوسه پورې کم دي، د 100 میلیونو ته لاندې دي رسیدلي. نو کوشش کوو چې صادرات مو زیات شي، خو د دې لارې نه موږ زیات ترانزیت صادرات کوو چې هندوستان ته لیږو. نو ایران یو ښه بدیل دی د افغانستان لپاره. با این حال شمار از آگاهان مسائل اقتصادی پیرامون تقویت روابط با کشورهای منطقه و فرامنطقه چنین دیدگاه دارند. خوشبختانه موږ تاسو باید دا وایو چې افغانستان څلور خواو ته هغو هیوادونو سره چې دوی رابطه لري، اقتصادي رابطه، هغوی ډېر ښه رابطه هم پاللې ده او هم ښه توافقات سره لري او هم ښه راکړه ورکړه ترسره شوې ده چې په دې کې موږ تاسو د ایران هیواد، منځنۍ اسیا هیوادونه دي او په دې اواخرو کې کار جریان لري چې د چین هیواد سره هم د موږ تاسو هغه کوم لاره چې سره لرو، سرحد سره لرو، هغه پرانیستل شي. به گفته کارشناسان اقتصادی پس از مسدود ماندن گذرگاه‌های تجاری میان افغانستان و پاکستان، ایران راه بدیل خوب برای تجارت افغانستان است. قاری عبدالرب ایوبی با کسب مقام چهارم در رقابت‌های حسن قرائت جهانی کشورهای اسلامی صبح امروز به کشور برگشت. آقای ایوبی در میدان هوایی کابل با استقبال گرم مردم و شماری از مسئولان حکومتی روبرو شد. عبدالرب ایوبی نماینده افغانستان در رقابت‌های جهانی حسن قرائت کشورهای اسلامی پس از کسب مقام چهارم میان اشتراک کنندگان از 37 کشور اسلامی به کشور بازگشت. این مسابقات به میزبانی کشور پاکستان برگزار شده بود و قاری عبدالرب ایوبی یکی از حافظان برجسته کشور از سوی وزارت حج و اوقاف و نمایندگی از افغانستان در آن مسابقات معرفی شده بود. در این رقابت کشور مالزیا مقام نخست، ایران مقام دوم، پاکستان مقام سوم و افغانستان در رده چهارم قرار گرفت. مسابقات جهانی حسن تلاوت کشور پاکستان تقریبا 37 کشور جهان اشتراک کرده بود که این مسابقه جهانی دو مرحله داشت. مرحله اول مرحله مقدماتی بود که از همه قرا امتحان می گرفتند، تلاوت ها شنیده می شد. به مرحله بعدی که در بهترین انتخاب می شد. ولله الحمد که در مرحله در بهترین بلندترین نمره از بنده بود. با این حال عبدالمتین قانی سخنگوی وزارت داخله با استقبال از کسب مقام چهارم افغانستان در این رقابت گفته است که کادرهای افغانستان در بسیاری از مواقع توانستند نام افغانستان را در جهان بلند بسازند. جای افتخار است که افغانها بار اول است در فضایی که امروز فضای امن برشان مساعد شده در میدانهای مختلفی الحمدلله ما دستاوردهای خوبی داریم. کادرهای عزیز ما و شما روز به روز مطرح میشن
در رقابت‌های جهانی شرکت میکنن و نام افغانستان را و به نمایندگی کدام کشوری که میروند و به نمایندگی کدام ملتی که رفتن، ملت قهرمان الحمدلله خوب نمایندگی کردن. همزمان با این یک تن از همراهان آقای ایوبی در این رقابت با انتقاد از تصمیم داوران میگوید که آنان در این رقابت مسائل سیاسی را دخیل ساختند. از این رو افغانستان در رده 4 قرار گرفت. اینجا جای سوال است که چگونه 4-5 حکمی که از ممالک مختلف اونها در جایگاهی بودند که جایگاه والا و عظیم قرآنی که باید خیلی از احتیاط کار میگرفتن، مسائل سیاسی را داخل ساختن و ما دیدیم که ایوبی صاحب در مقام 4 آمده. این در حال است که سال گذشته افغانستان با اشتراک در رقابت‌های جهانی حسن قرائت که در ترکیه برگزار شده بود مقام 3 را از آن خود ساخته بود. و حالا هم چند رویداد خارجی. الجزیره میگوید که نیروهای اسرائیلی به تخریب و ویرانی در اطراف شهر غزه ادامه میدهند و در حال تخریب ساختمان‌های مسکونی پشت خط زرد در مناطق شرقی شهر غزه هستند. در این گزارش گفته شده که موترهای ارتش رژیم صهیونیستی در شرق اردوگاه پناهندگان در مرکز نوار غزه آتش گشودند و به اطراف 3 شفاخانه در الخلیل حمله کردند. روسیه و عربستان سعودی روز دوشنبه توافقنامه را برای لغو ویزا برای گردشگران و بازرگانان دو کشور تا سقف 90 روز به امضا رساندند. این توافقنامه توسط معاون نخست وزیر روسیه و وزیر امور خارجه عربستان در حاشیه مجمع تجاری و سرمایه‌گذاری دو کشور در ریاض امضا شده است. با این حال شهروندان هر دو کشور می توانند با ارائه پاسپورت معتبر اهم از بین المللی، دیپلماتیک یا خدمات برای 90 روز در سال بدون ویزا وارد خاک کشور مقابل شوند و در آنجا اقامت داشته باشند. پس از وزارت خارجه ترکیه این بار رجب طیب اردوغان رئیس جمهور این کشور به حمله‌های اوکراین به کشتی‌های تجاری در دریای سیاه واکنش نشان داده است. آقای اردوغان گفته که حمله به کشتی‌های نفتکش غیر قابل قبول است و به طرف‌ها هشدار داده که از این کار جلوگیری شود. الجزیره در این باره نوشته که رجب طیب اردوغان تاکید کرده است که ترکیه از نزدیک تحولات پایان جنگ در اوکراین را دنبال می‌کند و آمادگی خود را برای ارائه کمک‌های لازم مجدداً ابراز می‌دارد. سپاسگزاری میکنم از همراهی شما. تا این دم به همین ترتیب رسیدیم به پایان مجموعه خبری این ساعت از میز خبر. تا دیدار بعد بدرود.